الان مترسک مختار به جای او بر تخت ریاست عراق عرب نشسته. مطمئنی خواب ندیده ای؟ من همیشه خوابهایم را زندگی کردم. پس در ازای امیر عجمان گلویی تازه کنیم. بیا بنوش هرمله. من نخورده مستم رفیق. در میدان شکار صیاد کار کشته آبرویش را با قدحی می معاوضه نمی کند. میخواهی تیرم به خطا رود و شکار بریشم بخندد؟ امن و امان. پرندگان انگار گوش دیدن. خب هرمله دیدن قمش. قمش را زدی هرمله. مادر تله این وصیت کن. مختار شخصا آمده تا جانت را بستاند. مردی بمان و از خودت دفاع کن. جنگ افزارتان هم به انتخاب تو. مختار دوست دارد جانش را با چه بستانم؟ تیر و کمان یا خنجر؟ تو با تیر و کمان واماندت بلدی اطفال شیرخواره را شکار کنی. شاید خنجر بیشتر به کارت بیاید. یک خنجر تو، یک خنجر امیر مختار. عجب است. مختار شاه را در میانه میدان میبینم. فکر نمی کردم دل از تخت شاهی بکنی و به میدان بیایی. مرام پهلوانی را شرط و شروط مبارزه کردی. یک خنجر تو، یک خنجر من. حال که از نام حسین برای خودت برج و بارویی ساخته ای و تاج و تختی به هم زدی، حیف است ندانی حسین در عاشورا چه ها کشید. حداقل کاری را که من با حسین کردم بشنو، بعد بمیر یا مرا بکش. وقتی که تشنگی بر اردوی حسین غالب شد و کودک 6 ماهش به میدان آمد، او را بر سر دست بلند کرد و فریاد زد.
دامن دشتاشش را بالا برد تا عرق از جبین بردارد. تیر سوم را به قلب حسین زدم. ببر صدایت را ملعون.